اصل داستان، نقش اصلی فیلم اینجا خودش رو نشون میده. مدار الکتریکی. خیلی خوب گوش کن عزیز جان. تا اینجای کار من یه ریویو بکنم. چیکار کردیم؟ عنصرها شناختیم. یه تصویر به من بده عزیز جان. عنصرها شناختیم، اتم رو شناختیم، ماده رو شناختیم، مولکول رو شناختیم. همه اینا رو اومدیم جلو، راجع به ساختار اتم بحث کردیم. راجع به این بحث کردیم که لایه آخر اتم رو بهش میگن والانس. راجع به این بحث کردیم که رو لایه آخر در واقع اتم اگر تعداد الکترون ها کمتر باشه، وقتی من یه انرژی به اتم بدم، الکترون لایه آخرش آزاد میشه. بحث کردیم دیگه. پس گفتیم هر چی الکترون لایه آخر کمتر باشه تعدادش، عملاً یعنی جسمی که ماده‌ای که من باش روبروم هادیه. اگه یک یا دو تا الکترون لایه آخرش باشه، یعنی این جسم یا این ماده هادیه. اوکی؟ بنابراین با تابوندن انرژی به این هادی، الکتروناش آزاد میشه، جریان الکتریکی اتفاق میفته. اومدیم راجع به مفهوم جریان، راجع به مفهوم ولتاژ، راجع به همه اینا صحبت کردیم. قبوله. الان من میخوام ببینم مگه الکترون رو ما نچرخوندیم تو سیستم؟ خیلی خوب. برای چی این کارو بکنیم؟ اصلا چرا داریم جریان الکتریکی ایجاد میکنیم؟ چرا داریم ولتاژ ایجاد میکنیم؟ که چی بشه؟ خیلی خوب گوش کن. توی صنعت عزیز جان، توی کجا؟ توی صنعت. هدف ما چیه؟ از ایجاد و تولید انرژی الکتریکی هدف ما چیه؟ هدف ما اینه که بیایم انرژی رو تبدیل بکنیم. یعنی چی؟ ما توی صنعت یه سری تجهیزاتی داریم تحت عنوان مصرف کننده ها. یعنی چی؟ تحت عنوان عملگرها، تحت عنوان اکچویتورها. اینا چی کار میکنن؟ اصلا رفیق توی صنعت دعوا سر عملگراست، دعوا سر مصرف کننده هاست. چی کار میکنن اینا؟ مصرف کننده ها میان انرژی الکتریکی رو میگیرن، مصرف میکنن، اصطلاحاً تبدیل میکنن به یه انرژی دیگه. مثال بزنم، المنت یه مصرف کننده انرژی الکتریکی. چیکار میکنه؟ انرژی الکتریکی رو میگیره، به دما تبدیل میکنه. الکتروموتور، این بزرگوار، این تجهیز ارزشمند، چیکار میکنه؟ انرژی الکتریکی رو میگیره، تبدیل میکنه به حرکت دورانی. ببینی؟ به حرکت دورانی. وقتی من بهش برق میدم شفتش میچرخه. چرخیدن شفت همانا، چرخیدن چرخ صنعت هم همانا. یعنی یه الکتروموتور به تنهایی داره بار این صنعت رو به دوش میکشه. چی از این بهتر؟ عملاً من دارم چی کار میکنم؟ عملاً من دارم انرژی الکتریکی رو مصرف میکنم تا بتونم انرژی های دیگری رو تبدیل، در واقع دریافت بکنم. انرژی الکتریکی مصرف میشه، یا بهتر بگم به عبارت بهتر تبدیل میشه به انرژی چی؟ مکانیکی. انرژی مکانیکی میشه دوران، حرکت خطی، اوکی؟ رفت و برگشت. لامپ یه مصرف کننده است، یه اکچویتوره. انرژی الکتریکی به نور. میخوام اینجا رو روشن کنم. چطوری من الان شما منو میبینین؟ روشن شده. تصویر من روشن شده. با چی؟ با لامپ. انرژی الکتریکی. اوکی. لذا من چی میخوام بگم؟ به چی میخوام اشاره بکنم؟ عزیز، من هدفم از تولید جریان الکتریکی، ایجاد جریان الکتریکی، تبدیل انرژی. یعنی عملا من دارم جریان الکتریکی رو ایجاد میکنم که این جریان رو بدم به اکچویتورها، به مصرف کننده ها. مصرف کننده ها این انرژی الکتریکی، این جریان و ولتاژ الکتریکی رو از من بگیرن، تبدیل بکنن به دوران، تبدیل بکنن به نور، به گرما، تبدیل بکنن. چرخ صنعت اینجوریه که داره میچرخه. خب پس فهمیدیم انرژی تولید شد که تبدیل بشه. من انرژی الکتریکی کاری نمیتونم باش بکنم به تنهایی. به تنهایی کاری، ذاتش ذات کار را بندازی برای من نیست. الان من به شما بگم که فرض کن چه میدونم تو این موتور الکترون ها داره میچرخه، تو میبینی الکترون ها رو؟ نه، تو شفت موتور که میچرخه رو میبینی، تو گردش الکترون ها رو نمیبینی. لذا ما تو صنعت نیاز داریم به چرخش چرخ‌ها، اصطلاحاً دوران چرخ‌ها، ایجاد حرکت خطی. نیاز داریم به نیروی مکانیکی. خب این چطوری ایجاد میشه؟ با استفاده از تبدیل انرژی الکتریکی به انرژی مکانیکی. پس همه اینا رو گفتم که بگم عزیز، ما این انرژی الکتریکی رو که ایجاد کردیم با استفاده از به حرکت در آوردن الکترون ها در اتم،
این انرژی الکتریکی که ایجاد کردیم اینو باید تبدیلش بکنیم. وسیله‌ای که میتونیم انرژی الکتریکی رو درش تبدیل بکنیم به صورت کاملا عملی، مدار الکتریکی. اوکی؟ خب بسم الله الرحمن الرحیم. از اینجا به بعد خیلی کار داریم و بحث اصلی شروع شد. مدار الکتریکی. خب خود مدار الکتریکی بزرگوار شامل چی میشه؟ با من همراه باش، خسته نشی یا مدار الکتریکی. خود این عزیز دل 3 قسمته. چند قسمت؟ 3 قسمت. 1 منبع تغذیه، منبع قدرت یا پاور سپلای، وسیله‌ای که اختلاف پتانسیل ایجاد می‌کند، ولتاژ ایجاد می‌کند، اختلاف بار. یادت میاد گفتم الکترون‌ها برای اینکه جابجا بشن نیاز به یه نیروی سوم دارن، نیاز به یه نیروی خارجی دارن. این همون نیرو خارجی است. گرفتی؟ این همون نیرو خارجی است. خب 2 مصرف کننده، عملگر. من نیاز دارم این موتور ارزشمند بچرخه. شفتش چجوری بچرخه؟ این یه عملگره. چجوری شفتش بچرخه؟ باید بهش انرژی الکتریکی بدم. اوکی. پس مصرف کننده. برای اینکه قشنگتر در صنعت ما بتونیم حرف بزنیم، اصطلاحاً صنعتی‌تر حرف بزنیم، اسمش رو میذاریم اکچویتور، عملگر، کننده کار. اصلا دعوا تو صنعت سر کننده های کاره. اینا بار صنعت رو دارن بلند میکنن. به خاطر همین اینا رو باید بداریمشون. اینا دارن صنعت رو میدارن. تو فصلهای بعدی راجع به اینا خیلی صحبت میکنیم. چون اصلا اینا نباشن صنعتی نیست. الکتروموتور نباشه چرخشی نیست. المنتی نباشه انرژی در واقع حرارتی نیست. چیزی گرم نمیشه. فن نباشه چیزی خنک نمیشه. لامپ نباشه چیزی روشن نمیشه. میدونی؟ خیلی مهمه. پس تو صنعت ما دعوا سر مصرف کننده است. اسمش میذاریم اکچویتور، کننده های کار، عملگرها. و 3 سیم‌های رابط یا تجهیزات رابط قشنگتره. 3 سیم‌های رابط. خب من منبع تغذیه رو دارم، نیرو محرکه رو دارم، درسته؟ بله. میخوام برسونم انرژی الکتریکی رو سر مصرف کننده یا اکچویتور، درسته؟ بله. چجوری برسونم؟ وایرلس، یه الکتروموتور دارم بهش میگم خب روشن شو. روشن میشه؟ نه. با چی روشن میشه؟ باید برق و با سیم‌های رابط و تجهیزات رابط برسونم به الکتروموتور. قبول آقا؟ برسونم به لامپ، برسونم به مصرف کننده. قبوله؟ خیلی خوب. بنابراین مدار الکتریکی اینجا شکل میگیره. اوکی؟ اگه من بخوام عزیز جان یه لامپ رو روشن بکنم، فرض کن این یه لامپ، به بزرگواری خودت هم ببخش اگه لامپ شبیه لامپ خونتون نیست. این یه لامپ میخوام روشنش بکنم، توسط سیم‌های رابط باید بیام این لامپ رو وصل بکنم به کی؟ وصل بکنم به یه منبع تغذیه. فرض کن اینم یه منبع تغذیه، یه باتریه. فرضه ها، اینا همه فرضه. این باتریه، این لامپه، اینم سیم‌های رابط. عزیز جان به این مجموعه ارزشمند من میگم مدار الکتریکی. به این میگیم یک مدار بسته. مدار بسته مداریه که جریان الکتریکی بتونه درش اتفاق بیفته. یعنی چی؟ یعنی مدار بسته مداریه که جریان الکتریکی از از منبع ولتاژ توسط سیم‌های رابط بره تو مصرف کننده و از مصرف کننده مجددا برگرده تو منبع. ببینی؟ من جهت فلش اینجوری بکشم، بیا. این مدار الکتریکی. ببینی؟ همینطور جریان داره از طریق این منبع میاد تو مصرف کننده، اینجوری. میاد تو مصرف کننده و از طریق مصرف کننده تو منبع و به این سیکل دائما تکرار میشه و عملا لامپ برای من روشن میشه. این مدار الکتریکی. پس 2 تا مفهوم رو فهمیدیم. 1 مدار چیه، 2 مدار بسته چیه. همینجا یه اصطلاحاً پرانتز باز بکنم، یه کروشه باز بکنم. اگه با قیچی بردارم این سیما بچینم، خوب گوش کن، این سیما بچینم، بیا با قیچی چیدم، آیا این مدار بسته است؟ خیر. به این میگیم مدار باز. مدار باز مداری است که جریان الکتریکی در آن قابلیت برقرار شدن نداره. جریان نمیتونه توش برقرار بشه. مدار بازه. جریان الکتریکی اصطلاحاً الکترون ها از اینجا میان تو مصرف کننده، میان اینجا قفل میشن. اینجا پلی وجود نداره که برگردن بیان تو مدار. اوکی؟ پس مدار باز و مدار بسته هم اینجا مطرح کردیم.